میخوام ازتون یه سوال بپرسم. آیا اوضاع همونطور که تصور میکنید پیش میره؟ میخوام با هم یک کمکی راجع به این موضوع صحبت بکنیم که وقتی به نظر میرسه همه چیز طبق برنامه پیش نمیره چی میشه و چطوری میتونیم از یه دیدگاه دیگه واقعا همه چیز رو اونطوری ببینیم که در انتها داره به سمت هدف ما و به سمت خواسته ما پیش میره. و به نظرم تو طول این ویدیو شما قراره یه سری نکات کلیدی رو به دیدگاهتون اضافه بکنید که نظرتون رو راجع به این موضوع عوض میکنه. که از اون چیزی که در درون و بیرون داره رخ میده لذت بیشتری ببرید. میخوام ویدیو رو با این مثال شروع بکنم. کسایی که روز عروسیشون همه چیز رو خیلی جدی میگیرن و میخوان همه چی پرفکت باشه و میخوان همه چی درست باشه، انرژی خیلی زیادی روی این موضوع صرف میکنن و توی ذهنشون این بزرگترین روز زندگیشونه. خیلی ها بر این باورن که روز عروسیشون بزرگترین روز زندگیشون هست و همه چی باید طبق اون نقشه راهی که نوشتن پیش بره. و خیلی هاتون این رو دیدید که اکثر کسایی که روی این روز حساسیت بیش از اندازه دارن و میخوان همه چی عالی باشه، طبق اون برنامه‌شون باشه، اتفاقات ناگوار بیشتری توی اون روز رخ میده، هرج و مرج بیشتری رو تجربه میکنن. ولی چرا این اتفاق میفته؟ چی میشه که اینطوری میشه؟ چرا گاهی اوقات وقتی بیشتر روی یک چیزی توجه میکنیم و انرژی میذاریم اون موضوع به فاجعه تبدیل میشه تا نسبت به اون چیزهایی که براشون اهمیت خاصی قائل نیستیم؟ شد نشدم نشد. جوابش توی میزان انرژی هست که ماها صرف میکنیم که یک نتیجه رو کنترل بکنیم و انتظاری که از نتیجه داریم برای ایجاد حس رضایت در وجود ما. و این موضوع اصلا مربوط به عروسی نمیشه. فقط این مثال رو براتون زدم که بدونید که ماها اغلب تو جنبه‌های مختلف زندگیمون همین کار رو انجام میدیم. ماها میگیم وقتی این شغل رو داشته باشم احساس خوبی پیدا میکنم، وقتی وارد این رابطه بشم احساس خوبی پیدا میکنم. پس ماها انرژی خیلی زیادی صرف این ایده ها میکنیم چون که بر این باوریم که اونها قراره یک تجربه خاصی رو به ما بدن و ما رو راضی نگه دارن. حالا مشکل اینجاست که وقتی انرژی و انتظار زیادی داریم و اون رو روی یک نتیجه خاص میذاریم، اگر اون نتیجه دقیقاً مطابق انتظار ما نباشه اغلب به ناامیدی ختم میشه و این مسئله به دلیل اینه که لذت و شادی خودمون رو به یک آینده فرضی موکول میکنیم. وقتی به این نتیجه میرسیم و احساسمون رو با اون چیزی که انتظار داشتیم هماهنگ پیدا نمی کنیم، یک ناامیدی در وجودمون ایجاد میشه و این موضوع یک مانع بزرگی که اغلب ماها باهاش مواجه هستیم. پس تغییری که میتونیم ایجاد بکنیم اینه که انرژیمون رو از تمرکز روی نتیجه نهایی به سمت لذت بردن از مسیر و اون فراینده تغییر بدیم. به جای اینکه بگیم این نتیجه باید اینطوری باشه، میتونیم بگیم که من قصد دارم که از فلان چیز، از فلان تجربه لذت ببرم و برام مهم نیست که قراره چطوری پیش بره. چون این رو به ما یاد ندادن، ماها این طرز فکر رو نداریم. 99% ماها این رو در کودکی یاد نگرفتیم که ببین مسیری که داری میری، داری طی میکنی تا به مقصد برسی برات مهمتر باید باشه تا مقصد. ماها این رو یاد نگرفتیم. ماها میشونیم توی ماشین شروع میکنیم صبح ساعت 8 صبح برای مثال، ساعت 2-3 با ترافیک میرسیم به شمال و تازه از اون نقطه‌ای که رسیدیم سفر ما آغاز میشه، تعطیلات ما شروع میشه، در صورتی که تعطیلات تو از همون لحظه‌ای که بهش فکر کردی که میخوای بری شمال یا چمدون تو بستی شروع شده و ما این رو بلد نیستیم. این رو به ما یاد ندادن. فرض بکنید که یک عروس در روز عروسیش این انتظار رو داره که از مراسمش لذت ببره، حتی اگه
بعضی چیزا طبق برنامه پیش نره، میتونه به جای ناراحتی با شرایط بازی بکنه و اونها رو به یک نتیجه لذت بخشی تبدیل بکنه. کلید اصلی اینه که یاد بگیریم هیچ چیزی اونقدر جدی نیست که ارزش از دست دادن آرامش درونی شما رو داشته باشه، حتی اگر چیزها دقیقاً اونطور که شما میخواستید پیش نره. یه کلیپی بود خیلیاتون به احتمال زیاد دیدی، توی اکسپلور اینستاگرام وایرال شد که روز عروسی یک خانم آقایی هست، این 2 نفر توی سالونن و یک پسر جوونی داره کیک عروسی رو میاره، روی این چرخا داره کیک رو میاره و پایین اون چرخه به آهنی که روی زمینه گیر میکنه چرخ بر میگرده و کیک هم سرازیر میشه روی زمین و فقط یه لحظه داره نشون میده که عروس و داماد توی اون لحظه چه واکنشی دارن. هر کس دیگه‌ای که بود شیرجه میزد که کیک رو بگیره دیگه و کیک هم از بین میرفت، ولی اینقدر قشنگ این کیک سر خورد با اون سینی روی زمین نشست که همه ادامه دادن. اون یک لحظه از فیلم برداری بود دیگه و هیچ چیزی به هم نخورد و عروسی ادامه پیدا کرد. حالا تصور بکنید اون لحظه‌ای که کیک داشت واژگون میشد روی زمین، به جای اینکه عروس و داماد ریلکس وایسن و نگاه بکنن، میپریدن که اون کیک رو نجات بدن و به قولی کیک رو بغل بکنن و از افتادنش جلوگیری بکنن. رفتن به سمت کیک همانا و نابودی 100% کیک هم همانا. دقیقاً منظورم اینه. گاهی اوقات وقتی که میبینیم یک اتفاقی داره میفته، اگر بگیم من از مسیر میخوام لذت ببرم، شاید اون اتفاق به سلامت بشینه. اگر ما بهش دست نزنیم، اگر ما باهاش کاری نداشته باشیم، تا زمانی که بگیم نه الان که من احساس میکنم این اتفاق داره یه جای کارش میلنگه، خودم برم و یک دستی رو سر و روش بکشم و شروع بکنم به تغییر اوضاع. و این به معنای قضاوت نکردن خودتون نیستا. خیلی از ماها گاهی چیزهایی که دور و برمون اتفاق میفته رو خیلی جدی میگیریم، اما اگر بتونیم درک بکنیم که همه چیز بخشی از جریان طبیعی زندگی ما هست، میتونیم باهاش بازی بکنیم و بازیه به این منظور هست که ماها میتونیم از به وقوع پیوستنش لذت ببریم. زندگی مثل یک آبه و شما نباید با اولین مانع از پا بیفتید. این چیزی که خیلیاتون شنیدید. باید یاد بگیریم که چطوری با جریان این انرژی حرکت بکنیم. وقتی که در حال جریان باشیم دیگه نیازی به اثبات چیزی نداریم، نه برای خودمون نه برای بقیه. هر اتفاقی که توی این مسیر میفته شما اون رو به عنوان فرصتی برمی‌دارید برای رشد و یادگیریتون و زمانی که رویکرد شما نسبت به زندگی به این بازیه تبدیل بشه، شما انرژی بیشتری رو برای کنجکاوی میذارید، برای تصمیم گیری میذارید و خیلی راحت‌تر میتونید اقدام بکنید، با فراغ بال میتونید اقدام بکنید. حالا چیزی که دارم اینجا بهتون میگم این نیستش که چطوری تصمیمات مختلف بگیریم. دارم بهتون یک ایده میدم که چطوری میتونید دیدگاهتون رو تغییر بدید و این تغییر دیدگاهه به شما اجازه میده که واقعیت رو یک نوع دیگه‌ای ببینید و تجربهش بکنید. این تغییر دیدگاهه به شما کمک میکنه که هر اتفاقی که پیش میاد بدون مقاومت یا تلاش برای تغییر و کنترلش بپذیرید و به این باوره در انتهای مسیر برسید که زندگی نیازی به برنامه ریزی برای تک تک دقایقش نداره. و چیزی که من عمیقاً باور دارم این هستش که ما به عنوان یک آگاهی واحد عمل میکنیم. همونطوری که توی درونمون بخش‌های مختلفی داریم، آرومیم، ناراحتیم، خشمگینیم، در دنیای بیرون هم این انرژی ها رو داریم دائما منعکس میکنیم. و الان میخوام که شما چشماتون رو ببندید هر کجایی که هستید و دارید این ویدیو رو میبینید و بگید که من در حال خلق حرکت هستم، نه تنها در زندگی شخصیم بلکه در این فضای جمعی. چیزی که ماها خیلی اوقات
در نظر نمیگیریم و بهمون یاد ندادن اینه که شما فقط برای خودت زندگی نمی‌کنی. کاری که تو انجام میدی مثل همون سنگی هست که یک بار مثال زدم، مثل یک تیکه سنگی میمونه که پرتش میکنی تو آب دریا. اون موجهایی که ازش ایجاد میشه همون تأثیراتی هست که تصمیمات شما روی جمع میذاره. انرژی که ما ایجاد میکنیم روی جمع اثر میذاره و ما این رو خیلی وقتها بهش توجه نمی کنیم. کاری که پدر خانواده میکنه خیلی وقتها روی کل خانواده اثر میذاره. تصمیمی که شما به صورت فرد میگیری روی کل این انرژی جمعی اثر میذاره و این به ما یاد داده نشده. پس ما هر زمان که فکر میکنیم، هر زمان که چیزی رو میخوایم، فقط خودمون رو تصور میکنیم. به نظر من به شخص جهان به صورت طبیعی سازماندهی میشه. مثل چی؟ مثل اون فرمی که سلولهای بدن ما به صورت خودکار و هماهنگ کار میکنن و تنها مقاومت ما در برابر این جریانی که زندگی رو دشوارتر میکنه. اما حتی اگر در برابر چیزی مقاومت کنید هم جای نگرانی خیلی نیست. چرا؟ چون خیلی وقتها این بخشی از فرایندیه که باید طی بشه. گاهی اوقات ما باید مقاومت بکنیم و خیلی چیزها رو رها بکنیم و بعد ببینیم که جریان زندگیمون چطوری به سمت جلو پیش میره. پس در هر لحظه، هر جایی که هستید، میتونید از خودتون بپرسید که اگر من در بهترین حالت توانمندی خودم تصمیم بگیرم، توی این لحظه چه کاری رو باید انجام بدم؟ و اگر جوابی که میدید یک چیزی باشه مثل همدلی با خودتون یا رهایی از یک شرایط ناراحت کننده، بازم خوبه. به خودتون اجازه بدید که دوباره به لحظه حال برگردید و از خودتون بپرسید یک تغییر کوچیکی که میتونم امروز در الگوی عادی خودم ایجاد بکنم چیه؟ شاید این تغییر کوچیک راهی رو به شما نشون بده که قبلا بهش توجهی نکردید، قبلا ندیدینش. حالا چرا این رو گفتم؟ چون این نوع پرسیدن ها یه جور بازی درونیه که به شما اجازه میده که الگوهای درونیتون رو تغییر بدید و از وضعیت فعلیتون به حالتی حرکت بکنید که با حقیقت شما هماهنگ‌تره. شاید خیلیتون هم مثلا متوجه نشده باشید که من چی گفتم. این رو کسی متوجه میشه که در این جایگاه ذهنی هست که بدون من الان دارم چی میگم. ولی من قرار نیست این ویدیوها رو باز بکنم طبق صحبتی که با هم داشتیم. اگر متوجهش نشدید ردش بکنید. بعداً متوجهش میشید. اگر احساس میکنید که مقاومت میکنید یا تلاش زیادی دارید انجام میدید، میخوام از خودتون بپرسید که آسونترین و مؤثرترین راه برای انجام فلان کار چیه و من چطوری میتونم با کمترین تلاش بهترین نتیجه رو بگیرم. من هیچ وقت نمیگم تلاش نکنید، ولی تلاش درست با تلاش کردن بی نتیجه خیلی فرق داره. اگر مدت طولانی تلاش کردید و نتیجه نگرفتید، به نظرم وقتش رسیده که تلاش کردن رو به صورت کامل کنار بذارید. گاهی اوقات رها کردن تلاشه میتونه به شما نشون بده که چه چیزی در پس اون ساختارهای قدیمیتون پنهان شده و این به معنای خراب شدن دنیای شما نیست. به معنای رها شدن از ساختارهای قدیمی باورهاتونه، مثل شکستن پوسته یک دانه یا مثلا یک آجیل. یک بادوم زمینی رو در نظر بگیرید. وقتی غلاف دورش رو میشکنید تازه میرسید به اون بادوم زمینیه و این کار به شما اجازه میده که به ایده های جدید دست پیدا بکنید. پس گاهی اوقات که خیلیاتون به من میگید که من چندین سال تلاش کردم و نرسیدم و نمیخوام دست از این تلاش کردنه هم بردارم، اولین چیزی که به ذهن من میرسیده که تو چرا نمیخوای دست برداری؟ چرا فکر نکردی هیچ وقت که شاید تلاش کردن بیش از حدت همه چیز رو خراب کرده؟ که چند وقت تلاش نکن. این یعنی چی؟ یعنی به محض اینکه تو تلاش نمی کنی، اگر تلاش کردی و نرسیدی، چندین سال تلاش کردی و نرسیدی، دو تا چیز میتونه باشه. یکی اینکه تو اصلا تلاش کردنت اشتباه بوده. مثل اینکه یک کسی یک پیج اینستاگرام میزنه و برای 10 سال هیچ فالووری نمیگیره. 10 تا فالوور میگیره، 100 تا فالوور میگیره.
این آدمه مشکلش تلاش کردنه نیست، مشکلش اینه که اصلا اشتباه داره تلاش میکنه، الگوریتم اینستاگرام رو نمیدونه. ولی یه کسی هست که تلاش میکنه و داره درجا میزنه. اگر نوع اول نباشه یعنی که تلاشه یه جای کارش داره میلنگه، یعنی برخلاف جریان زندگی داره تلاش میکنه. و گاهی اوقات مثل چیه؟ مثل اینه که شما یک بطری رو بندازید تو آب رودخونه، چون بطری سبکه و آب رودخونه انرژی خیلی زیادی داره، این بطری رو با خودش میبره همون جایی که باید ببره، همون جایی که مسیر اصلی رودخانه هست و تو بدون اینکه کاری کرده باشی، فقط چون با جریان اصلی همسو شدی رسیدی. یک دانه توی پوسته خودش احساس امنیت میکنه، اما وقتی شروع به رشد میکنه دیگه نمیشه متوقفش کرد. و همین اتفاقه که برای ایده ها و خلاقیت های شما میفته. وقتی اونا رو به این جهان میارید، وقتی به زبونتون میارید، وقتی خلقش میکنید، دیگه نمیتونید اونا رو به عقب برگردونید. این هم خوبه هم بد. گاهی اوقات بهتون میگم که درست تصویرسازی بکنید. شما به محض اینکه تصویرسازی اشتباه میکنید و این بیشتر روی تصویرسازی اشتباه جواب میده. چرا؟ چون شما نیروی کمتری صرف تصویرسازی منفی میکنید، چون ذهن ما از کودکی اینجوری بار اومده که منفی نگر باشه. ماها برای خلق یک مسئله منفی به انرژی کمتری نیاز داریم تا خلق یک چیز مثبت. چرا؟ چون ماها به صورت اتوماتیک تنظیماتمون اینجوریه که باور کردیم که اتفاق منفی درصد بیشتری هست که اتفاق بیفته. من باورم بیشتر روی این هستش که من لاتاری رو نبرم برای این مثال، تا اینکه بابا میبرمش. الان شما که دارید این ویدیو رو میبینید نمیدونم چند نفرید. الان من بهتون بگم که فکر میکنی لاتاری رو میبری یا نه، 99%تون حتی اگر به من دروغ بگید حس درونیتون اینه که من نمیبرم. وقتی که ایده ها یا خلاقیت های شما به این جهان وارد میشن، اونها در معرض دید و قضاوت دیگران قرار میگیرن و این میتونه تجربه سخت و ترسناکی هم باشه. گاهی اوقات به همین دلیله که ماها به خودمون میگیم که هنوز آماده نیستم، زمانش نرسیده، بذار انجامش ندم. برای همین توی ویدیو قبلی بهتون گفتم، براتون مثال زدم، توی خانواده من کسی توی سوشال میدیا نبوده. برای همین من اولین باری که اینجا ویدیو گذاشتم پیش خودم این فکر رو کردم که اگر قضاوتم کنن چی؟ اگر بشینن به من بخندن چی؟ اگر بگن که ببین طرف راجع به خودش چی فکر میکنه چی؟ یه چند هفته‌ای من اینجا بودم به اینا فکر میکردم که اگر قضاوت بشم چی؟ و من تونستم از این چرخه منفی بیرون بیام، برای همین ادامه دادم. اما خیلیاتون هستش که همونجا وای میستید و دیگه ادامه نمیدید، چون از قضاوت شدن میترسید، چون یک آدمی که توی فامیلتون، توی آشناهاتون، توی دوستاتون به هیچ جا نرسیده، شانس این که شما رو قضاوت بکنه خیلی بیشتره براش و شما نمیخواین یک آدم هیچی ندار شما رو قضاوت بکنه. پس برای همینه که میگید اصلا بذار انجام ندم کاری رو که ممکنه توش حتی 90% موفق باشم. و برای همین هستش که بهتون میگم طبق تجربه شخصی خودم که این یک بخشی از فرایند طبیعی رشد ما هست. وقتی که ایده هاتون رو از درونتون به بیرون میارید، بهشون اجازه میدید که جوانه بزنن، رشد بکنن و تأثیرشون رو روی این جهان بذارن و این فراینده به شما هم اجازه میده که در کنارش رشد بکنید. این فراینده به شما هم اجازه میده که بزرگتر بشید، که یاد بگیرید، که بهتر بشید. حتی اگر ته شکست باشه، باز هم شما ازش چیزی یاد گرفتید که برید ایده های بعدی رو بهتر پیاده بکنید. این رو دارم میگم چون میدونم خیلیاتون بذرهایی رو دارید که آماده شکوفا شدنه و یک چیزی در درونتون وجود داره که میخواد بیاد بیرون و به این جهان معرفی بشه و شما مانعش شدید. هر ویدیویی که من گرفتم و توی این کانال گذاشتم سعی کردم این تلنگر رو بهتون باهاش بزنم و امیدوارم پیامش رو گرفته باشید که ماها یک خرد جمعی هستیم و این خرد جمعی شاید شخصی برای من سود داشته باشه، ولی جمع میشه و یک گوی بزرگ انرژی رو در اطراف ماها ایجاد میکنه. برای همین هستش که اول براتون مثال زدم که تصمیم پدر یک خانواده
کل اون خانواده رو یا میتونه خوشبخت بکنه یا بدبخت و خرد جمعی ماها هم همین هست. هر بذری که میکارید، هر قدمی که برمیدارید به نوعی شما رو به لحظات بعدی زندگیتون پیوند میده و هدایت میکنه. و مهم هم نیست که این بذر چطوری رشد میکنه اکثر اوقات. مهم اینه که شکوفا میشه و نتیجه میده و میوه میده و به گل میشینه. و نکته اصلی اینه که شادی واقعی در اینه که به خودتون اجازه بدید که این بذرها رو بکارید و رشدشون رو ببینید. حتی اگر نتیجهشون دقیقاً همونطور که تصور کردید نباشه. برمیگردیم به موضوع اصلی ویدیو. به جای اینکه بیش از اندازه تمرکز بکنید روی نتیجه کارهاتون، به خودتون اجازه بدید که از فرایند خلق کردن لذت ببرید و این فرایند چیزی هست که شما رو به خالق واقعی زندگیتون تبدیل میکنه. وقتی که بذرتون رو میکارید، به خودتون اجازه بدید که رشد بکنن. به خودتون این فرصت رو بدید. حتی اگر با چالش‌های روبرو بشید و این یک چیز طبیعی هست. و مهم اینه که شما به اونها زندگی بدید و اجازه بدید که مسیر طبیعی خودشون رو طی بکنن. پس خیلی وقتها به جای اینکه به خودتون سخت بگیرید که چرا کارها اونطور که من میخوام پیش نمیره، من اینطوری برنامه‌ریزی کرده بودم ولی نشد، میخوام همون زمان یادتون بیاد که این بازی زندگیه و چیزی که شما فکر میکنید درسته شاید اصلاً براتون درست نبوده باشه. شما یک سری نتایجی رو قبلا توی زندگیتون به دست آوردید و تجربه کردید و طبق اون نتایج یک سری برداشت‌هایی رو دارید که اگر قبلا فلان اتفاق افتاده پس الان هم باید فلان اتفاق بیفته تا فلان جور بشه. شما چیزی به غیر از تجربه های گذشته زندگیتون رو تجربه نکردید. پس نمیدونید که اگر یک کمکی از اون نقشه راهی که من برای خودم کشیده بودم دور شدم یا دور شدید، شاید یک چیز بهتری در انتظارمون باشه. برای همین اول ویدیو ازتون پرسیدم که اگه کارهاتون بر طبق نظریاتتون و نقشتون پیش نره باید چی کار کرد؟ و الان میخوام بهتون بگم که گاهی اوقات این پیش نرفتنه و گاهی اوقات اونطوری نشدنه خیلیاتون رو به چیزای بهتری رسونده. خیلیاتون رو جلوتر برده توی زندگی به نسبت اون چیزی که شما میخواستید اگر اتفاق میافتاد چی میشد. وقتی که به خودتون اجازه میدید که کمتر کنترل بکنید و بیشتر پذیرای تجربه باشید، واقعا آرامش بیشتری رو تجربه میکنید و با این کارتون شما به بهترین نسخه خودتون تبدیل میشید و این به معنای بی‌توجهی هم نیست. این به معنای که من برام مهم نیست، به معنای این که من اهمیت نمیدم نیست. این به معنای اینه که من قبول کردم که یک بخشی از زندگی وجود داره که من هنوز تجربهش نکردم. چون تجربهش نکردم ذهنم نمیتونه پروسسش کنه. من تو ویدیوهای قبلی بهتون گفتم ذهن شما راههایی رو میتونه ببینه که قبلا تجربهش کرده، چیزهای ناشناخته‌ای که قبلا به عنوان تجربه توی زندگی شما به وجود نیومده برای ذهنتون گنگه. پس نمیتونه از چیزی که تجربه نکرده راه بسازه و برای همین هستش که بهتون میگم اجازه بدید که گاهی اوقات با جریان زندگی پیش برید به جای اینکه بخواید یه تنه بجنگید. همون بطری پلاستیکی خالی رو تصور بکنید توی رودخونه که با جریان سنگین آب روبروه و فکر بکنید که حالا بطری تصمیم بگیره که من میخوام خودم رو نجات بدم و خلاف جریان آب حرکت بکنم. اکثرمون همینیم. با جریان برو تا به یک ساحل امنی برسی و وقتی که به اون ساحل رسیدی اگر جات خوب نبود برگرد. زندگی آزمون و خطاست. گاهی اوقات باید برگردی. گاهی اوقات جریان آب تو رو به یک جای خوبی نمیرسونه و تو باید برگردی. و این باز نشان دهنده رشد و توانایی توئه که تونستی تصمیم بگیری و تشخیص بدی که جایی که من رو این جریان برد خوبه یا اینکه من باید برگردم. اگر توی هر لحظه احساس سردرگمی یا بی‌اعتمادی کردید، فقط به خودتون بگید که این بخشی از سفر زندگی منه. هر چالشی که باهاش روبرو میشید
به شما کمک میکنه که به یک نسخه بهتری از خودتون تبدیل بشید. این موانعی که سر راه ما میان بخشی از زندگیمان که به ما کمک میکنن که رشد بکنیم و چیزهای جدیدتری یاد بگیریم. چون اگر همه چیز همیشه راحت و آسون بود ما هیچ وقت یاد نمیگرفتیم. و این لحظه رو به عنوان فرصتی ببینید، هر چقدر هم که سخت، که یک کمکی مکث بکنید. از خودتون بپرسید که آیا من واقعا توی این زندگی با درونم یکی هستم یا نه؟ آیا کارهایی که انجام میدم با من واقعیم هماهنگه یا نه؟ اگر پاسختون بله بود به خودتون تبریک بگید و اگر نبود یادتون باشه که هر لحظه میتونید دوباره شروع بکنید. همون که بهتون گفتم گاهی اوقات با جریان آب پیش میرسید به یک جایی از منطقه، به اون ساحله و میبینید جای خوبی نیست و شما مجبورید برگردید. ولی فرقش اینجاست که من اگر زمانی که تو آب رودخونه افتادم و میخواستم دست و پا بزنم که برگردم، چقدر باید انرژی صرف می کردم، چندین روز طول می کشید که من خلاف جریان رودخونه شنا بکنم. ولی الان که هماهنگ با جریان حرکت کردم و به یک ساحل امن رسیدم، به خشکی رسیدم، من فقط کافیه راه برم که برگردم و از مسیرم هم لذت میبرم موقع برگشت. گاهی اوقات ماها برمیگردیم. برای همین هست که من خیلی خوشم نمیاد از این آدم هایی که رادیکال صحبت میکنن که نه بگذار و بگذر و بسوزون و خراب بکن. نه، گاهی اوقات شما باید برگردین، ولی برگشتن هم انتخاب خودته. پس هر وقتی که به این نتیجه رسیدید که اونجایی که باید باشم نیستم یا کارها اونطور که من میخوام پیش نمیره، میخوام یادتون باشه که اگر چندین وقت خیلی تلاش کردید و نرسیدید، باید دست از تلاش کردن بردارید و با جریان هماهنگ بشید و شاید انقدر خوششانس بودی که جریان اصلی تو رو همون جایی رسون که هزاران بار براش تلاش کردی و نرسیدی چون مخالف جریان بودی اون موقع. و اگر هماهنگ شدی و به جای بدی رسیدی، جای دلخواهت نبود. جای دلخواه هم نبودن منظورم اینه که ماها همیشه بیشتر میخوایم. من یک خونه 50 متری میگیرم، بعد میگم این کوچیکه برم 80 متری بگیرم، بعد 80 متری کوچیک میشه 120 متری میگیرم، بعد 200 متری میگیرم. ماها قانع نیستیم. ماها همیشه بیشتر میخوایم. این ذات انسانه. خیلی هم خوب هست. بعضی جاها خیلی خوب هست. ولی به شرط اینکه همیشه در جنگ نباشیم، همیشه در نگرانی و پریشانی نباشیم. گاهی اوقات نرسیدنه یعنی رسیدن، چون تو داری به چیزی میرسی که ذهنت هم تصورش رو نمی کرد. چرا؟ چون ذهن تا حالا تجربهش نکرده بود. امیدوارم هر کسی به نسبت جایی که قرار داره، شرایطی که تجربه میکنه، موقعیت هایی که از دست داده یا داره به دست میاره، چند کلمه از این ویدیو نمیگم یاد گرفته باشه، میگم دریافت کرده باشه پیامش رو و ایده جدید گرفته باشه و طرز فکر متفاوتی جذب کرده باشه توی این چند دقیقه‌ای که با هم دیگه صحبت کردیم و من کنارتون بودم و فکر میکنم همین مرا بس.